به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. امروز 21 آبان 1404 هستش، ساعت 3:11 بعد از ظهره. قیمت دلار 112,600 تومان هستش. اونس جهانی طلا 4128 دلاره. نقره $51.60. میخوایم یه تحلیل خیلی کلی از بازار خدمت شما تقدیم حضور بکنیم و ارزیابی اینسترومنت هایی مثل طلا، سکه و نقره رو و بسترهای سرمایه گذاری که به صورت اینترنتی میتونید انجام بدید رو خدمت شما آموزش بدیم. دلار 112,600 تومانی نسبت به دلار 80,000 تومانی اول امسال 53% رشد کرده. 8 ماه از سال گذشته دلار 112,700 تومانی تقسیم بر 80,000 تومان 41% رشد کرده. 41% رشد کرده. 8 ماه از سال گذشته میشه تورم ماهی 5%. دقت داشته باشید. دلار 112,700 تومانی نسبت به 80,000 تومان اول امسال، ارزشش نه قیمتش، 41% رشد کرده. 41% 8 ماه از سال گذشته ماهی 5% تورم داشته. آخرین آمار مربوط به تورم مهر ماهی چقدر بود؟ 5%. اگه همینو بخواد ادامه بده تا آخر سال 4 تا 5% میخواد رشد بکنه، یعنی 20%. دلار 112,600 تومانی 20% بخواد گرون بشه میشه 135,000 تومان. ارزش دلار آخر امسال 20% میخواد رشد کنه. اونس جهانی طلا 4126 دلار. سنتیمنت بسیار بسیار صعودی داره. همین عدد بمونه طلا خریدن 20% بازدهی میده. همین عدد نمونه بخواد رشد کنه 5%، 10%، 25%، 30% میشه بازدهی طلا تا آخر سال. ریسک ریوارد طلا جذابه چون احتمال اصلاحش 10%، انتظار بازدهی بالای 20%. ریسک ریوارد بالای 2 داره، جذابه. اما از طلا جذابتر نقره است. نقره در حال حاضر $51.63 که سقف تاریخی 2011 رو رد کرده و وارد یک فاز جدید شده. نقره در این 4 سال اخیر بالای 10 برابر رشد کرده. خیلی عالی بوده. گرمی مثلا 18,000 تومان، 20,000 تومان، 25,000 تومان. الان گرمی چنده؟ با دلار 112 تومان و این اونسی که دارید ملاحظه میکنید هر گرمش 185,000 تومانه. بالای 10 برابر رشد کرده. و اگر بخواید شمشش رو سرمایه گذاری بکنید 204 میلیون تومان قیمتشه. جفتشون هم نقره هم طلا ریسک ریوارد سرمایه گذاری جذابی داره، کما اینکه برای نقره جذابترم هست چون کاربرد تو پنل‌های خورشیدی و ماشین‌های برقی داره و به دید 5 ساله یکی از درجه یکترین سرمایه گذاری‌هایی که میتونید انجام بدید. حالا اگر بخواید طلا و نقره رو سرمایه گذاری بکنید 2 تا مطلب مهمه. یک، تو سناریوهای مختلف قیمت اونس جهانی نقره یا طلا و سناریوهای مختلف ارز چه قیمتهایی رو میخواد ببینه، چه برای آخر امسالش چه برای سالهای بعدش. این یه موضوع میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم. موضوع دوم اینه که آقا از چه بستر اینترنتی بخریم. ما اصلا بحثمون توی این ویدیوی آموزشی فیزیکی خریدن نیست، چون خیلیاتون کامنت گذاشتید که آقا جان ما تو شهرستانی، ما توی نقطه‌ای هستیم که نمیشه فیزیکی سرمایه گذاری کرد، ریسک نگهداریش بالاست، دردسر داره، ما میخوایم آنلاین بخریم، کجا برامون خوبه؟ این 2 تا موضوع رو میخوایم با هم بحث کنیم. موضوع اول، این نموداری که شما ملاحظه میکنید تحلیل حساسیت نقره است. نسبت به چی حساسه؟ قیمت‌های مختلف ارز و قیمت‌های مختلف اونس جهانی نقره. اگر نقره بشه 50 و مثلا 4 دلار و قیمت دلار بشه 135 تومن میشه 257 میلیون تومن هر 1 کیلوش. اگر 56 دلار نقره بشه ارزم 135 تومن بشه 267 میلیون تومن میشه هر 1 کیلوش. یعنی همین الان که کیلوی 204 تومنه 63 میلیون تومن میتونه رشد بکنه. 60 تومن تقسیم بر 200 تومن 30% پتانسیل رشد داره. اگر الان که بین 50 تا 52 دلار بیاد رو 56 دلار، یعنی خیلی هم ما انتظار رشد نداریم. ما مثلا 10% نقره بخواد رشد کنه.
این میشه ددلاین شما برای آخر امسال شمسی. توی سال میلادی جدید که 2026 از دی ماه به اونور اتفاق میفته، احتمال اینکه نقره بالای $70 هم شما ملاحظه بکنید وحشتناک زیاده. ولی اگر محافظه کاری هم شما بخواید در نظر بگیرید، تا آخر سال 30% بازده نقره میتونه بهت بده و 30% تقسیم بر 4 ماهی 8% میتونه بازدهی بده. تورم 5%، ماهی 3% سود اقتصادی داره. حالا کوتاه مدت میتونه پیش بینی ما تو هم با خطا باشه، ولی به دید 5 سال دیگه قطر سود اقتصادی داره. یعنی رشدی که نقره داره تجربه میکنه و تجربه خواهد کرد به احتمال 99% بالاتر از تورمه و به احتمال 99% از طلا هم بالاتره و به معنای واقعی سود اقتصادی میکنه و استطاعت مالی شما رو افزایش میده. حالا از کجا اینو عرض میکنم؟ من میام در بستر سایت کوین آنلاین، سکه آنلاین برای کارگزاری مفیده. میام تو آتی قیمت شمش نقره رو دید بازار ببینم چیه. ببین اینجا من میخوام دید بازار رو به دست بیارم. میگه برای قرارداد آتی گواهی سپرده نقره تحویل خرداد 405 27 3 405 دیگه، ببین دارن چقدر معامله میکنن. 305 میلیون تومان دارن معامله میکنن. خیلی خوب، 305 میلیون تومان که دارن اینو الان در حال حاضر معامله میکنن، 305 میلیون تومانی که الان در حال حاضر دارن معامله میکنن، اگر نقره همین $52 امروز بمونه، انگار دارن رو دلار 180,000 تومانی معامله میکنن. اینکه احتمال اینکه دلار تا خرداد 1405 بخواد بشه 180,000 تومان یک مقدار بدبینیه. پس این قیمتی که اینا دارن میبینن با رشد اونس جهانی نقره هستش. حالا 27 خرداد 3 تا ماه اونور ساله، امسال هم که 4 ماه مونده، یعنی 7 ماه مونده دیگه. من اگه بگم ماهی 5% تورمه، میشه 35% تورم تا آخر خرداد 405. اگه بگیم الان ارزش دلار با قیمتش رو 112 تومن یکیه، این اگه بخواد 35% گرون بشه، شما دلار 150 تومانی تو آخر خرداد میبینی دیگه، همه مفروضات دیگه. خب حالا 305 میلیون تومن ضرب در 3103 تقسیم بر 150,000 تومن، اونس نقره رو داره میبینه $63. $63 تقسیم بر 51.5 $23% رشد نقره رو داره میبینه تو 7 ماه. 23% تقسیم بر 7 3% سود نقره تو بازار جهانی رو داره میبینه. این دیگه تورم داخل نیست، جهانیه. یعنی جهانی که شما مثلا کانسیومر پرایس ایندکس برای کل سال مثلا زیر 3%، اینو ماهی 3% برای نقره داره میبینه. این دید معامله گراست، نمیگیم قطعا اتفاق میفته، میبینیم این اتفاقا میفته. حالا 305 میلیون تومان تقسیم بر 202 میلیون تومان، حالا 305 میلیون تومان تقسیم بر 202 میلیون تومان میشه 50% رشد. 50% رشد رو برای 7 ماه آینده داره میبینه، یعنی 50% رو برای 7 ماه آینده میبینه، یعنی ماهی 7% بازدهی داره میبینه دیگه. 50% بازدهی رو برای 7 ماه آینده داره میبینه، یعنی ماهی 7% بازدهی، 7 هفته 49 تا دیگه. پس نقره رو داره میگه آقا ماهی 7% بازدهی شه، چه رو دلارش باشه چه رو اونس نقرهش باشه. جفتشو داریم اینجا الان با هم دیگه نگاه میکنیم. دیگه اینجا جدا ما اینو نگاه نمیکنیم. میگیم آقا الان قیمت 305 تومن به نسبت چی؟ به نسبت 204 تومن. خب حالا راه تو دور دل من چه صبوره. حالا ما میخوایم همین رو برای طلا ببینیم. قرارداد آتی شمش خام تحویل مرداد 1405 برای طلا هنوز معامله نشده. برای اردیبهشت ماه 19 اردیبهشت ماه 21,200 داره معامله میشه. 21 میزنم مثلا. الان امروز طلای 24 عیار قیمتش چقدر داره؟ اینا 15 تومنه. چقدر داره رشد رو میبینه؟ بازار آتی داریم دید رو میبینیم دیگه. 40% داره رشد رو میبینه. دو ماه اونجا داره میبینه، 4 ماه هم اینجا، 6 ماه.
40% برای 6 ماه ماهی چقدر در میشه؟ تقریبا 7%. پس انتظار بازدهی که توی بازار آتی برای نقره و طلا هستش این ثانیه یکیه. دیروز که چک میکردم نقره بهتر از طلا میدیدم. الان انتظار بازدهی نقره و طلا رو تو بازار آتی دارن یکی میبینن. حالا چه ترکیبی از دلار میخواد اتفاق بیفته و چه ترکیبی از اونس جهانی طلا و نقره کسی نمیدونه، اما محرز مشخصه تو این 4 سال اخیر به تبع اصلاح افراطی نقره رشدش از طلا بالاتر بوده. و شما نازنینان اگر میخواید سرمایه گذاری بکنید تو بستر بورس کالا، گواهی سپرده نقره گزینه خوبیه. ببین الان گواهی سپرده نقره است، الان امروز 40 میلیارد تومان معامله شده، روزی 34 میلیارد تومان معامله میشه، اما ما آموزش رو شروع کردیم، احتمالاً رونق میگیره. گواهی سپرده پیوسته شمش نقره 999.9 الان 200 میلیون تومان داره معامله میشه، 40 میلیارد تومان امروز معامله شده و اینجا شما سررسید 1 اسفند 1410 میتونی بخریش. گواهی کالاشو داری میخری، خود کالا تو انبار بورس کالاست، هر 1000 تایی که گواهی بخری 1 کیلو میتونی بری فیزیکی تحویل بگیری، دوست نداری تحویل هم نمیگیری. کارمزدم 24%، خرید و فروش هم معاف از مالیات. دیگه چی میخوای؟ اینترنتی بهترین بستره. اما برای طلا این کار جالب نیست. برای طلا صندوق طلا تو بورس بهتره. ببین الان صندوق طلا تو بورس مثلا یکی از صندوق‌های طلاست که بزرگترینشه 3500 میلیارد تومان معامله شده، ولی الان اینجا گواهیش 2200 میلیارد تومان معامله شده. یا اینجا مثلا سکه 12 میلیارد و 500 معامله شده. درست شد؟ آره دیگه، این 2200 میلیارد تومان امروز خیلی سنگین دارن معامله میکنن ها. امروز خیلی خیلی سنگین دارن طلا میخرن، حجمش وحشتناک خیلی سنگینه. این کلش 2200، این فقط همین یه فقره 3500 میلیارد. پس صندوق طلا تو بورس میتونه جذابتر از گواهی چی باشه؟ میتونه جذابتر از گواهی سپرده طلا باشه. ولی چون صندوق نقره تو بورس نداری، گواهی نقره میتونه بهتر از هر روش دیگه جهت سرمایه گذاری تو نقره باشه، چون صندوق نقره تو بورس نداریم. پس دید ما این هستش که نقره بتونه رشد بالاتری از طلا داشته باشه. دیروز که من چک کردم توی بازاراتی دیدم که رشد انتظاری برای نقره بیشتر طرف فکر کردم. امروز هم اینطوری جفتش رو یکی دیدم، جفتش 7%. امروز بازار همچین ارتقایی نداره، چون امروز رو تلاطم ارز داره معامله میکنه. دیروز بازار آرومتر بود، رو تلاطم اونس داشت بازی میکرد، چون دیروز اونسش بهتر از طلا بود. کما اینکه الان من بیام اینجا مثلا توی سایت تی جی جیو، یعنی ببین امروز مثلا نقره 92% مثبت بوده، طلا مثلا خیلی تغییری نکرده. این به این صورت هستش. خب حالا طلا 18 عیار اگه دلار بشه 135 تومن، اونس همین 4100 دلار بمونه چقدر میشه؟ میشه 13 میلیون و 300. اگه اونس بشه 4200 میشه 13 و 600. اگه اونس بشه 4300 میشه 14 میلیون تومن. 4400ش هم که دیگه تا به امروز ندیده، 14 و 300 میشه. پس به دید آخر سال شما برای تارگت طلا یه چیزی مثلا بین 13 تا 13 و نیم بذاری، عدد منطقی گذاشتیم. حالا 13 و 500 تقسیم بر 11 تومن امروز 23% میتونه بازدهی رو به همراه داشته باشه. بدیهی است هر چقدر اونس جهانی طلا یا نقره بخواد رشد بکنه، رشد اینها هم بیشتر میشه. پس برای خرید آنلاین و سرمایه گذاری روی طلا، صندوق طلا تو بورس خوبه. عیار، گنج، کهربا، مسقال، گوهر 5 صندوق بزرگن، ترنومر مالیشون بالاست. برای نقره گواهی سپرده کالا تو خود بورس کالا گزینه خیلی خوبیه. سررسیدش اسفند 1410، نگهداریش هم ریسک نداره، به آب خوردن ریسکش خیلی کمه. حالا 4 روز اتفاق نیفته به ما میگی ریسک نداشت. ریسکش تا به ثانیه کم بوده. و اینکه بستر خیلی خوبیه و بسیار هم عالیه و نقره و طلا عالیه. حالا جالبه به شما عرض بکنم که شما اینجا مس هم میتونی سرمایه گذاری بکنی. ببینید الان کاتود مسه، الان شما کاتود مس هم اگه اعتقاد داری سعودی هستش، الان مس تو بازار جهانی 10600 دلاره. اگه مس بخواد رشد بکنه، شما کاتود مس هم میتونی اینجا سرمایه گذاری بکنی. الان مس هم تقریبا 3 میلیارد تومان اینجا معامله داشته امروز، ولی امروز نقره بهتر از مس داره معامله میشه. دیروز مس بهتر بود، مس 90 میلیارد معامله شد، نقره 20 میلیارد بود. مس هم میتونی سرمایه گذاری کنی، یعنی طلا و نقره و مس رو 3 تا مدال المپیک رو برای خودت بگیری.
یه سرمایه گذاری خیلی خوبیه که به دید بلند مدت میتونه بسیار بسیار برای شما نازنینان عالی باشه و در حال حاضر یکی از گزینه‌های سرمایه گذاری واقعا جذابیه که شما عزیزان میتونید ازش استفاده کنید، بهره مند بشید و واقعا نقطه خیلی جذابیه. نقطه خیلی جذابیه و برای سرمایه گذاری واقعا جالبه. حالا خیلی از دوستان و عزیزان و سایر تحلیلگران انتظار اصلاح قیمت اونس جهانی طلا به نصف قیمت دارن که با واقعیت به نظر بنده نمیخونه. بدیهی است اطلاعات ما با توجه به اطلاعات تا به این ثانیه است، با گذر زمان دریافت اطلاعات متغیرهای اقتصادی میتونه تغییر بکنه. پیش بینی و تحلیل ما بر اساس اطلاعات تا به این ثانیه است و فرض اینه که شرایط فعلی ادامه دار باشه. قطعا اخبار مثبت بیاد اصلاح میده، اخبار منفی بیاد خیلی بیشتر رشد میکنه. ما فرض رو بر ثبات و سکون در شرایط داریم و با فرمان فعلی حرکت کردن رو در نظر داریم. انشالله هرچی خیر و صلاحتون هست همیشه پیش بیاد، مشکل نقرتون حل شد. هی کامنت میذاشید خرید فروشش سخته، کارمزدش پایینه، نگهداریش سخته، سنگینه اما نمیخرن، میخرن گرون میدن، حملش سخته فلانه. تو بورس کالا میتونی سپرد کالایشو بخری، با خیال راحت کیف کنی و لذت ببری. همونجا میتونی بخری، همونجا بفروشی. معاف از مالیات. تحویل هم خواستی بگیری، هر 1000 تاش 1 کیلو شمش نقره بشه 999 نقره ایرانی بهت میدن، کیف کنی. موفق باشی، خوشحال باشی. نظراتتون رو برای ما کامنت بکنید. هر موضوع آموزشی که دوست دارید بفرمایید. افتخار ما در خدمتتون هستیم عزیزم.